خب من اینجا حدود 550 گرم یا 550 میلی لیتر خامه دارم که 35% چربی هستش و حدود 90 تا 100 گرم هم پودر شکر بهش اضافه میکنم. حالا شیرینی این بخش دیگه بستگی به خودتون داره که چقدر دوست دارید شیرین باشه. من برای همین اندازه فکر میکنم 90 تا 100 گرم کفایت میکنه. نه زیاد شیرینه نه زیاد بی‌طعم. حالا بستگی به سلیقه خودتون داره. خب یه مقدارم بهش وانیل اضافه میکنم. شاید به اندازه نصف قاشق چایخوری. و با هم مخلوطشون میکنم و با همزن اینها رو میزنم تا اینکه خودشو بگیره و فرم داشته باشه. خب من شروع میکنم اینها رو با همزن زدن. همونطور که خدمتتون گفتم همیشه زیر کارتون یه دستمال مرطوب یا چیزی رو قرار بدید که کاسه یا ظرفی که شما دارید باش کار میکنید نلغزه و مواد ازش نریزه. من دوربین رو خاموش نمی کنم، شاید صدا اذیتتون کنه، ولی میخوام بهتون بگم که کل زمانی که من خامه رو میزنم ببینید چقدر کوتاهه. بیش از حد زدن خامه باعث میشه که کره بشه و اون درست نیست. خب ببینید خامه تا این حد که زده شد با میکسر برقی من دیگه اینجا دست نگه میدارم. بیشتر از شاید 1 تا 2 دقیقه نشد، میدونید شاید حتی کمتر از 2 دقیقه. به خاطر همین من تا همین حد نگهش میدم. از اینجا به بعد من با همزن دستی میزنم. چرا این کارو میکنم؟ به دلیل اینکه لطافت خامه رو نمیخوام از دست بدم، نمیخوام خامش بشه کره. به همین دلیل از اینجا به بعد رو من با همزن دستی میزنم. خب به این شکل شما میتونید تشخیص بدید خامه شما کی دقیقاً فرم میگیره و کره نشده. کافیه. ببینید خامه در سیم‌های همزن میمونه و نمیریزه. ببینید خامه در سیم‌های همزن مونده. من تشخیص میدم اینجا کافیه دیگه و نیازی به زدن بیشتر از این نداره.